بسم الله الرحمن الرحیم. محمد عبد نیازی هستم و بر شما مضمون دیتابیس سیستم را تدریس میکنم. این لکچر سوم ما شما می باشه و در این لکچر ما شما چیزایی که می آموزیم هستک: component of database environment, database application, history of database system, database model in their categories. این اوتلاین از این لکچر ما هستک. امید است که در این ویدیو این همگیش کور شود. خب اگر کور نشد باقی مانده شد در لکچر بعدی میگیریم و در لکچر بعدی او را کور خواهد کردیم. ویدیو دوم ما که بود یا ریکارد یا لکچر دوم ما که بود، دوم ما شما چی را خواندیم؟ دوم ما شما خواندیم database approach, advantages of database, disadvantages of database, database user, DBA یا database administrator, function of DBA یا وظایف DBA. در ویدیوی دوم ما که ما شما خواندیم دیتابیس اپروچ، یعنی دیتابیس چگونه کار میکنه، مشکلاتی که در فایل پروسسینگ سیستم بوده، دیتابیس چگونه او را کور کرد. تمام مشکلاتش که در فایل پروسسینگ سیستم وجود داشته دیتابیس حل کرده بود. بعدا دیتابیس advantages of database یا مفادات دیتابیس بوده که چی فایده داشته دیتابیس، کدام مشکلاتی که در فایل پروسسینگ سیستم بود او را حل کرده بود و مفادات دیگه هم داشته که مثلا چندین یوزر میتونست دیتا را در یک وقت اکسس کنه، دیتا درست باشه، دیتا تکرار و یا کاپی نباشه و دیگه مفادات هم داشت که شما اگر کدام مشکل داشتین شما میتونین در ویدیوی دوم ما ببینین. disadvantage of database هم ما در لکچر گذشته ما شما خواندیم که چی زیانها یا بدیای دیتابیس داره. تمامش درباره کاست بودک، تمامش درباره مصارف بودک. زمانی که دیتابیس را میسازیم مصرفش بالاست. زمانی که از یک سیستم دیگه به دیتابیس سیستم میایم یک کنورژن میکنیم کاستش بالا هست. و زمانی که ما شما دیتا را از دست بدیم ریکاور کردنش و یک نفر اکسپرت را که ما شما ضرورت داریم مصرفش بالا هست. پس این آن بود که دیسادوانتیجز و در ویدیوی دوم ما شما ای را خوانده بودیم یا در لکچر دوم ما شما ای را خوانده بودیم. Database users, naive user and sophisticated user. Database end user گفته ایجا میتونم. end user بدون وستک. naive user and sophisticated user. ای را هم ما شما در درس گذشته خوانده بودیم که نایو یوزر کی است. نایو یوزر یوزری بودک که به دیتابیس دسترسی داشته اما درباره استراکچر دیتابیس کدام معلومات نداشت. درباره ساختار یا در سیستم داخلی دیتابیس کدام معلومات نداشت. اگزمپلش بود دیتا انتری، مثلا ATM یوزر و غیره و غیره. و سوفیستیکیتد یوزر کی بودک؟ سوفیستیکیتد یوزر یوزری بودک که دیتا را ترو اپلیکیشن و دایرکت، هم توسط اپلیکیشن و هم دایرکت میتونست که به دیتا دسترسی داشته باشه. ای mostly they are top management people. ای sophisticated یوزرها که میباشه، ای یوزرهای میباشه که در اداره کارمندای رتبه بالا میباشه. بعد از او ما شما در درس گذشته خود خواندیم دیتابیس ادمنستریتور یا DBA. DBA
شخصی بوده که یا شخصی هست که به دیتا یا به تمام دیتای دیتابیس دسترسی داشته باشه و همچنان با اپلیکیشنی که این دیتا را اکسس میکنه. شخصی است که بالای تمام دیتابیس اتورایز است و تکنیکل پرسن است، یک نفر تکنیکی است که ده ای اگر کدام مشکل باشه شما میتونین ایره ویدیوی گذاشته را یک دفعه دیده و تمام معلومات درباره دی بی خوانده میتونین. بعد از او هست دیتابیس ادمنستریتور. functions function of DBA وظایف دیتابیس ادمنستریتور. کدام کارها را دیتابیس ادمنستریتور انجام میده؟ که تمام کارهای دیزاین کردن دیتابیس بوده، اتورایز ساختن یا اجازه دادن به یوزرها بوده که کدام کار را کرده میتونی کدام کار را کرده نمیتونی، و بعد از روتین مینتیننس بوده که کارهای روزمره دیتابیس بود که بکاپ گرفتن بوده و دیسک منیجمنت بوده و یعنی هارد دیسک کنترل کردن یا اسپیس کنترل کردن، و همچنان اگر کدام کار کدام مشکل در دیتابیس میایه او را حل کردن و از کارهای روزمره یوزرها دید و بازدید کردن، یعنی کنترل بالای یوزرها که یوزرها کدام کارها را پیش بردن کدام کارها را کردن، بعد از او آگاه باشه نشه کدام مشکل در دیتابیس ایجاد کنه. این هم بوده درس گذشته ما شما که من یک شارت ریویژن داشتم برای ازی و برای شما ای را کمک واضحی ساختم. میایم درس امروز ما که هستک component of database environment database application، کدام بخشایی که این دیتابیس را تشکیل میده، از کدام اجزایی تشکیل میشه، دیتابیس اپلیکیشنز اپلیکیشن های دیتابیس چی هست، تعریفش چی است و درباره‌اش آگاهی خواهد داشتیم. history of database، تاریخچه دیتابیس سیستم را ما شما خواهد فهمیدیم که دیتابیس از کدام وقت شروع شده، پیش از دیتابیس کدام سیستم بود و دیتابیس در کدام سال به وجود آمده، کدام سیستم ها را کدام کمپانی ها را لانچ کرده، تمام چیزاش خواهد فهمیدیم. بعدا از دیتابیس مدل یا لاجیکال استراکچر، سیستم داخلی که دیتابیس دیتا رو چگونه استور میکنه به نام دیتا مدل یاد میشه که او رو ما شما خواهد خواندیم دیگه. یا هم اوتلاینی است تا هر جایی که کور شد در این لکچر بنا در لکچر بعدی ما شما ای رو کور خواهد کردیم. ابجکتیف یا هدف از این لکچر ما چی است؟ To understand the database create from which parts. باید بفهمیم که دیتابیس از کدام پارت ها از کدام بخش ها ساخته شده و درباره از او میخوایم معلومات بدیم. هدفش ای است که اولین هدفش. دومش هست که information about database in DBMS application، معلومات درباره دیتابیس و DBMS application. درباره دیتابیس اپلیکیشن شد و بعدا DBMS اپلیکیشنز، یعنی DBMS از کدام اپلیکیشن ها ساخته شده و بخشایش کدام یکی است، درباره از او ما شما معلومات خواهد داشتیم. و بعدا از complete history of database، تاریخچه دیتابیس را خواهد فهمیدیم. و بعدا understanding the data models، دیتا مدل خواهد فهمیدیم که دیتا مدل چی است، چند قسم داره و دیگه برای ما شما معلومات. هدفش فهمیدن این موضوعات ما شما هست. خب میایم سر اولین تاپیک ما، سر موضوع اولین ما شما دیتابیس کامپوننتس. امی دیتابیس کامپوننتس یا اینجا اگر نوشته کنم دیتابیس سیستم کامپوننتس، سیستم دیتابیس سیستم کامپوننتس خوب تر می یا دیتابیس سیستم از کدام بخش ها به وجود آمده. دیتا، سافتویر، هاردویر، پرسنز.
یا اشخاص. اولینش بودک دیتا. دیتا بسیار یک رکن و یا جزء مهم دیتابیس می باشه، چون دیتابیس ساخته میشه به خاطر دیتا و دیتا هم یک چیز بسیار مهم و قیمتی است. فکرتان باشه که دیتا قیمت نداره، یعنی قیمتش اقدر بالا می باشه. پس دیتابیس به خاطر نگاه کردن یا استور کردن دیتا استفاده میشه. و دیتا را تعریفش ما شما در لکچر اول خوانده بودیم که دیتا raw facts about anything is called data. معلومات خامی که درباره هر چیز وجود داشته باشه به نام دیتا یاد میشه. و اینمی معلومات ذخیره کردن در کدام جای میشه؟ دیتابیس میشه. پس دیتا جزء دیتابیس می باشه، چون داخل دیتابیس چی می باشه؟ دیتا می باشه. پس دیتا جزء دیتابیس هست. بعدا میم سر سافتیر. سافتیر جزء دیتابیس سیستم می باشه. اگر این نباشه پس دیتابیس ما کار نمیده. یا چگونه کار خواهد کرد؟ نه، نمیتونه کار کنه. خود دی بی مس یک سافتویر است یا دیتابیس منیجمنت سیستم سافتویر است. پس دی بی مس است که تمام دیتابیس را کنترل میکنه. با تو اجازه میده که دیتا را اکسس کنی، با تو اجازه نمیده که دیتا را اکسس کنی. تمام کنترل دیتابیس کی میکنه؟ دی بی مس میکنه. پس سافتویر یک جزء مهم دیتابیس می باشه. یک بخش یا یک پله ترازو سافتویر شده. بعدا هاردویر. هاردویر هم یک بخش دیتابیس می باشه. چه قسم؟ ای سافتویر یا ای دیتا خب شما ایره در هوا اینستال کرده نمیتونیم، ایره در هوا مانده نمیتونیم. اینمی سافتویر و اینمی دیتا باید در یک هاردویر اینستال شود و در یک هاردویر مانده شود. کیو است؟ یک سرور، یک کامپیوتر که دیتای ما در مستور اول دی بی مس دو اینستال میکنیم، بعد از کانفیگر میکنیم، بعد از ما شما دیتای خود دو مندازیم. ای هم شدک هاردویر که در این بخش ما شما به دیتیل گپ میزنیم. در این بارا خاط ما شما گپ زدیم. سلایدهای بعدی تمامش درباره اینمی چیزا هست. پرسن، اشخاص. دیتا داشته باشیم، سافتویر داشته باشیم، هاردویر داشته باشیم، این تمامش برای یک شخص ضرورت داره که یک شخص ایره کنترل کنه، ایره یوز کنه و ایره استفاده کنه. پس شخص هم یا اشخاص هم که ای دیتابیس استفاده میکنه، ای دیتابیس دیتا را مندازه، ای دیتابیس کانفیگر میکنه، ای دیتابیس اینستال میکنه و ای دیتابیس یوز میکنه، تمامش اشخاص بوده میتونه و اشخاص جز یا بخشی دیتابیس سیستم بوده میتونه. یا شد کامپوننت که دیتابیس از کدام چیزا شامل یک دیتابیس می باشه. خب اول میایم درباره دیتابیس اپلیکیشن. تعریفش میگیم. تعریفش هست database application are programs we create and makes for a specific task and its work on data which is stored in the database. Database application are programs.
اولین گپش چی است که دیتابیس اپلیکیشن ها چی است؟ پروگرام ها هست. We create and make for a specific task. و ما می سازیم ایره به اهداف خاص. کدام اهداف داریم؟ اگر کمپانی شما باشه به خاطر فروختن لباس، پس تمام دیتایی که این در دیتابیس استور میکنه این اپلیکیشن به خاطر چی است؟ به خاطر لباس است. اگر کمپانی شما یک سوپر استور است و شما فروشات از او میکنین، دیتابیس برش ساختین، این اپلیکیشنی که شما سر روی دسکتاپ، روی کامپیوتر، روی لپتاپتان میباشه، این بر شما کدام کار کرد؟ تمام معلومات فروشات شما را در دیتابیس استور خواهد کرد و بر شما پس در دسترستان خواهد قرار داد. specific task اینمی هدفش است که هدف شما که ایره به کدام هدف ساختین با اونمو هدف کار خواهد کرد. It's work on data which store in the database. و کار خواهد کرد بالای دیتا استور شدگی در دیتابیس. اولین هدفش خواهی بود که برای ما و شما دیتا را استور میکنه و بعد از او دیتایی که استور شده بالای از او کار میکنه. شما از او راپورها را ساخته میتونین، شما میتونین بالای از او انالیسیس بکنین که سرچ داشته باشین بالای از او، شما میتونین که کارهای دیگه و غیره و غیره را شما توسط این اپلیکیشن انجام بدید. شما میتونین دایرکت هم به دیتابیس دسترسی داشته باشین از صفحات ساده یا کماند لاین، اما شما توسط از این اپلیکیشن میتونین که به دیتابیس دسترسی داشته باشین. این اپلیکیشن وب اپلیکیشن بوده میتونه، دسکتاپ اپلیکیشن بوده میتونه. وب اپلیکیشن هم هدفم چی است از وب اپلیکیشن؟ که توسط اینترنت ما شما بتانیم از راه دور به یک دیتابیس دسترسی داشته باشیم. این فرما که شما فیل میکنین، یک فرما که خانه پوری میکنین، اونم اپلیکیشن است که دیتای شما را میگیره، نام، اسم ولد، ایج یا عمر و تلفن نمره و غیره معلومات شما که شما در روی کامپیوتر در فرم مندازین. باز اونم فرما که شما سابمیت میگین یا اوکی میگین یا استور میگین، او دایرکت میره در یک دیتابیس ذخیره میشه. پس اونمو که شما فرم خانه پوری کنید، اونمو فرم یک اپلیکیشن بودک، او میشه وب اپلیکیشن باشه، میشه دسکتاپ اپلیکیشن باشه و میشه یک سافتویر باشه که بر شما اینمی کار انجام بده. پس اگزمپلش چی شد؟ وب اپلیکیشن شد، دسکتاپ اپلیکیشن شد، یا هر سافتویری که شما بالای روی کامپیوتر خود میبینین، اونمو که دیتا را در دیتابیس برای شما استور کنه یا اکسس کنه یا مودیفای کنه یا ترانسفر کنه. هر کار را که شما انجام بدین و توسط یک اپلیکیشن انجام بدین، اونمو بر شما دیتابیس اپلیکیشن شده. پس بعد از این اگر واضح بسازم و یا در الفاظ ساده بگویم که دیتابیس اپلیکیشن اگر ما نامش میگیریم، باید بگوییم که امو صفحه یا امو وبسایت و یا امو سافتویری که ما توسط از او دیتا را در دیتابیس ذخیره میکنیم یا دیتا را از دیتابیس میگیریم و یا دیتا را در دیتابیس درش کدام تغییر میاریم. پس تمامش توسط یک اپلیکیشن انجام داده میشه. ایام شد دیتابیس اپلیکیشن. مختلف اپلیکیشن هاست. کسی در جاوا میسازه، کسی در HTML میسازه، کسی در C Sharp میسازه. برای مختلف اپلیکیشن هاست که هر کس میتونه او را استفاده کنه. اپلیکیشن پروگرام اگر کمکی به دیتیل درباره از او بریم که اپلیکیشن پروگرام چی کار میده و چی کار انجام میده. An application program access the data by sending queries or request for data to the DBMS. اپلیکیشن پروگرام بر شما
ریکوست روان میکنه از طرف شما پشت کامپیوتر ششتین و شما درخواست دیتا را میدین که من میخوایم درباره احمد یا محمود معلومات را ببینیم. این اپلیکیشن پروگرام بر شما چی میکنه؟ ریکوست شما را یا درخواست شما را میگیره و به دی بی ام اس روان میکنه. ایره به کی روان میکنه؟ به دی بی ام اس روان میکنه و ای که روان میکنه به شکل کویری روان میکنه. کویری را ما شما خواندیم که کویری چی است؟ کویری یک اندازه کد است که در اسکیول نوشته شده باشه. Structure Query Language یک زبانی است که ما شما او را یک پروگرامینگ لنگویج است که ما شما یا دیتابیس لنگویج است که ما شما به خاطر معلومات که در دیتابیس ذخیره میشه یا مودیفای میشه یا پس ما میخوایم دیتا را از دیتابیس بکشیم توسط نمی لنگویج ما شما میتونیم این کار انجام بدیم. پس توسط کویری را روان میکنه به دی بی ام اس و بعد او به دیتابیس میره و دیتا را به دست شما قرار میده. پس این کار بر شما کی میکنه؟ این کار بر شما اپلیکیشن پروگرام میکنه. A query typically cause some data to be retrieved. این کویری را که وقت روان کرد میشه دیتا را به دسترس شما قرار بده، دیتا شما را رید کنه، دیتا شما را رایت کنه. رید، رایت، ستور، مودیفیکیشن تمامش توسط چی میشه؟ توسط این کویری میشه. این کویری سبب میشه که دیتا را به دسترس شما قرار میده، دیتا را شما از دیتابیس خوانده میتونین، دیتا را شما استور کرده میتونین و دیتا را شما مودیفای کرده میتونین. توسط چی؟ توسط کویری میشه. The term query originally meaning a question or an inquiry. امی کویری معنای اصلیش است سوال کردن. معنای لغویش چی شد؟ سوال کردن. انکوایری که از انکوایری گرفته شده است. تحقیق کردن. و به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر interaction with database که ما شما با دیتابیس چی داشته باشیم؟ داده گرفت داشته باشیم و همچنان میتونیم به توسط دیتا رو در دیتابیس تغییر بدیم. پس ایره خلاص میسازم که توسط دیتابیس اپلیکیشن ما میتونیم که دیتا را از دیتابیس بگیریم، استور کنیم، ادیت کنیم و هر تغییری و هر کاری که میخوایم در دیتابیس انجام بدیم توسط اپلیکیشن میشه. این اپلیکیشن توسط چی کار میکنه؟ توسط کویریز کار میکنه. و این کویری بر ما شما دیتا را به دسترس ما قرار میده، دیتا را بر ما استور میکنه، دیتا را بر ما نوشته میکنه، دیتا را بر ما شما مودیفای میکنه. هر تغییری که میایم بخوایم در دیتابیس انجام بدیم توسط این کویری میشه. و از کویری معنای از کویری از انکوایری گرفته شده. انکوایری تحقیق کردن، سوال کردن معنا داره. و این به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر هر کاری که ما در دیتابیس انجام بدیم به خاطر رابطه کردن با دیتابیس یا انتراکشن. هر دسترسی که شما میخواین به دیتابیس داشته باشین توسط نمی کویری انجام میشه، توسط نمی کویری میشه. و هر کاری که ما شما در دیتابیس انجام میدیم این توسط چی میشه؟ توسط کویری میشه. خب اگر ما میخوایم که می تعریف خود مکمل بسازیم که دیتابیس سیستم چی است؟ To complete our initial definition, we will call database in DBMS software together a database system. اگر ما میخوایم که می تعریف خود مکمل بسازیم پس میگیم که دیتابیس
و DBMS که یک جای شود دیتابیس سیستم تشکیل میده. پس دیتابیس اپلیکیشن، DBMS، یوزر، یه همه چیزا که یک جای شود یک دیتابیس سیستم تشکیل میده. خب میایم ایره در یک اگزمپل ما براتون واضح میسازم. این اگزمپل هستک. اول یک کلاینت می باشه، بعد از او سرور می باشه که در این سرور DBMS اینستال شدگی می باشه و بعد از او دیتابیس یا دیتا در یک جای قرار داشته می باشه. کلاینت چی میکنه؟ دیتا را ریکوست میکنه یا سند میکنه به چی؟ به سرور او را پروسس میکنه و میبینه اگر ای دیتا ریکوستش درست بودک سندش میکنه به کی؟ به دیتابیس. و بعدا او دیتابیس او را چک میکنه کدام دیتا را میخواه، او دیتا را برش پیدا میکنه، پس ریترن میکنه به کی؟ به سرور و یا DBMS و یا سرور و بعد از او را ریترن میکنه به کی؟ به یوزر. یعنی دیتابیس سیستم از اینمی بخشاس ساخته شدگی هست: کلاینت، سرور یا DBMS و دیتابیس. فکرتان باشه که یوزر نمیتونه که مستقیم دسترسی داشته باشه به دیتا. بین کلاینت و دیتابیس یک سافتویر وجود داره که او را به نام DBMS یاد میکنه و او بسیار مهم است چون کنترلر دیتابیس کنترل کننده یوزر که نشه کدام دیتای دیگه را بگیره کی هستک؟ سرور هستک و یا یک DBMS هستک. خب پیشتر که ما شما گفتیم که دیتابیس کامپوننت چی هستک؟ دیتا هستک، سافتویر هستک، هاردویر هستک و اشخاص هستک. اشخاص کی هست؟ اینمی کلاینت، اینمی یوزر می باشه. سافتویر کی هست؟ یا سافتویر چی هست؟ سافتویر اینمی DBMS هستک و اینی اپلیکیشن هست که دیتا را به دسترس ما شما قرار میده. دیتا در کدام جای وجود داره؟ دیتا در دیتابیس وجود داشته می باشه. و هاردویر چی بوده؟ هاردویر اینمی سیستمی که دیتا، سافتویر، همه چیزا در استور است، این یک هاردویر بوده میدانم. پس اینجا ما واضح ساختم که کامپوننتس آف دیتابیس سیستم هم اینمی میشه. پس اگر خلاص بگوییم دیتابیس سیستم چی است و کامپوننت آف دیتابیس سیستم چی است، کامپوننت شخص براتون گفتم که دیتا بوده که در دیتابیس می باشه، سافتویر می بود که در DBMS است که در یک سرور انستال می باشه و هاردویر بوده که امی سرور یک هاردویر است، امی کامپیوتر یک هاردویر است، امی استوریج یک هاردویر است. و اشخاص کی هستند که امی سیستم یوز میکنن. پس اینجا دیتابیس کامپوننت هم براتون واضح ساختم و دیتابیس سیستم براتون واضح میسازم که مجموعه یوزر، سرور و دیتابیس چی میگه؟ ایره دیتابیس سیستم میگه. دیتابیس سیستم چی شد؟ مجموعه از این هر سه چیزا دیتابیس سیستم میگه. خب حالا میایم سر دیتابیس منیجمنت سیستم یا DBMS یا امو سافتویری که تمام دیتابیس را برای ما شما کنترل و اداره میکنه. Database management system is the collection of program that is used for manage the data in the database and user of database in the database. Database management system is a collection of program that is used to manage the data in the database and manage user of database in the database. Database management system چی است؟ It's a collection of programs. DBMS چی است؟ مجموعه پروگرام ها هست، مجموعه اپلیکیشن ها هست که چی میکنه؟ منیج میکنه و اداره میکنه چی ده؟ دیتابیس. و یوزر دیتابیس
که در دیتابیس می باشه. خب بعد از این ما میگیم که DBMS چی است؟ DBMS یک سافتویر است. چه قسم سافتویر است که مجموعه از اپلیکیشن ها ساخته شده، چندین یا بگویم هزارها اپلیکیشن یک جای شده و یک DBMS ساخته. باز او DBMS کدام کار را انجام میده؟ دیتابیس کنترل میکنه و یوزرهایش کنترل میکنه از دیتابیس که در دیتابیس می باشه. پس اینجا هم تعریفش خواندیم هم وظایفش فهمیدیم. پس میگیم DBMS have a two major activity in the database. DBMS دو کارهای مهم برای ما شما در دیتابیس انجام میده. کدام کارا را؟ User management and data management. این DBMS بر ما یوزرها را هم منیج میکنه، یوزرها را هم کنترل میکنه. تمام یوزرها رابطه با کی داشته می باشه؟ با DBMS داشته می باشه و دیتا منیجمنت هم میکنه. دیتا را برای ما به طور خوب استور میکنه، بعد به زودترین فرصت به دسترس ما قرار میده، دیتای ما را منظم میسازه، دیتای ما را از دوپلیکیت نگاه میکنه. این کارا را هم کی میکنه؟ این کارا را هم برای ما DBMS انجام میده. پس بعد از این اگر کس سوال میکنه که DBMS چی است؟ یک سافتویر است و یا مجموعه اپلیکیشن هایی هست که یک سافتویر را تشکیل داده. با ما دو کار عمومی شما نام میگیم یا دو وظیفه عمومی یا دو فانکشن شما میگیم که باز کارهای زیاد داخل خود داره که یوزر منیجمنت هم کدام کارها هست و دیتا منیجمنت هم بسیار کار آسان نیست، بسیار یک وظیفه است که زیرش وظایف دیگه هم میاد. این را ما شما با دیتیل خواندیم. اما اگر بخوایم که ساده برای کسی جواب بدیم DBMS چی است؟ DBMS یک سافتویر است و یا مجموعه اپلیکیشن هایی است که با خاطر اداره کردن یوزرها و منظم ساختن دیتا در دیتابیس این کارا را چی میکنه؟ انجام میده. ای چی است؟ ای DBMS است. پس DBMS شناختیم یک سافتویر بوده، داخلش اپلیکیشن های زیادی هست و دیتا را بر ما منیج میکنه و یوزرها را بر ما شما چی میکنه؟ منیج میکنه. Component of database management system. خب حالا میگم که این دیتابیس منیجمنت سیستم از کدام بخش ها ساخته شده؟ گفتیم که اپلیکیشن های زیاد خود داره، اما کدام چیزها هست که این را با هم یک جای ساخته و دیتابیس منیجمنت سیستم تشکیل میده و کدام چیزهایی که همراهش همکاری داره او را هم ما شما به یک جای میکنیم که تا بفهمیم کدام چیزهایی که به این همکاری داره او هم جز از این میشه که بدون از این DBMS کار کرده هم نمیتونه. پس میایم component of database management system رو میخوانیم. DBMS که هست از کامپوننت های مختلف ساخته شده. هر کامپوننت کارهای خاص را انجام میده که اونمو دیتابیس منیجمنت سیستم رو تشکیل میده. خب بیاین حالا میگم که در این لیست ما شما که DBMS همراه DBMS همکاری داره، DBMS از پیش ساخته شده، کدام هست اونمو را به لیستش کردیم و او را ما شما میخوانیم. اول سافتویر هست. سافتویر جز DBMS می باشه. This is a set of program used to control and manage overall database. خود DBMS چی شد؟ یک سافتویر شده که چی میکنه؟ مکمل دیتابیس برای ما شما چی میکنه؟ کنترل میکنه. که در این DBMS خودش شامل سافتویر هست. یعنی DBMS یعنی کدام هاردویر نیست، سافتویر هست. و همچنان DBMS خودش شامل سافتویر شد و همچنان اپریتینگ سیستم
ای دی بی ام که ما شما در کدام سیستم اینستال میکنیم، کدام اپراتینگ سیستم، که دی بی ام خودش خود دایرکت در کامپیوتر اینستال نمیشه. اول اپراتینگ سیستم در سیستم اینستال میشه، بعد از او دی بی ام دایش اینستال میشه. پس او اپراتینگ سیستم هم جزء سافتویر است یا خود سافتویر هست. یک ویندوز یا یک اپراتینگ سیستم او سافتویر است، کدام هاردویر نیست. پس سافتویر که گفتیم، در سافتویر هم خود دی بی ام آمد، اپراتینگ سیستم آمد و نتورک سافتویر آمد. نتورک سافتویر که همی توسط نتورک ما شما دیتا را شریک می سازیم و به دسترس یوزرها قرار میدیم. این تمامگیش توسط نتورک میشه و نتورک توسط اپلیکیشن ها و توسط سافتویر کار میکنه. پس او هم سافتویر است، کدام هاردویر نیست. پس او هم شامل چی شد؟ بخش دی بی ام شمرده میشه. و اپلیکیشن پروگرام هایی که دی بی ام اکسس میکنیم ما شما توسط از او و دیتا را به دسترس ما قرار میده، او هم چی هستک؟ سافتویر هستک. پس تمام این چیزا سافتویر شد و جزء دی بی ام می باشه. خود دی بی ام، اپراتینگ سیستم، نتورک اپلیکیشنز و همچنان امی اپلیکیشن دیتابیس اپلیکیشن که ما شما گفتیم، و خودش مربوط چی میشه؟ مربوط دی بی ام میشه. پس سافتویر جزء دی بی ام می باشه. هاردویر ایره پیشتر هم ما شما خواندیم که اول هاردویر چی است؟ consist of set of physical electronic devices such as a computer, input output devices, storage devices. هاردویر چی است؟ هاردویر یک physical electronic device است که توسط ازو ما شما چی میکنیم؟ توسط ازو ما شما امی دیتابیس استفاده میکنیم. او اگر کامپیوتر است یک هاردویر است، input output devices که سر هر چیز شما او را نشان میدین، توسط هر چیز شما دیتا را او اینپوت میکنین. او اینپوت اوتپوت دیوایسز هم میشه مختلف باشه، مثلا کامera باشه، میشه کیبورد باشه، میشه سکنر باشه و غیره و غیره. ما شما زیاد داریم. استوریج دیوایس هست که مثلا ای دی بی ام یا دیتا را که شما استور میکنین در استوریج دیوایس رو استور میکنین. پس استوریج دیوایس که دیتا در استور است، او هم جزء دی بی ام می باشه. اگر این دی بی ام چطور میتونه دیتا را در کدام جا استور کنه؟ وقتی که امر از او کانکت نباشه یا امر از او وصل نباشه یا او را استفاده نکنه، پس بدون از او دیتا را استور کرده نمیتونه. خب یام شد هاردویر. بازو میم دیتا. دی بی ام برای ما شما جمع میکنه، استور میکنه، یک جای میسازه، تمام کارهایی را که میکنه بالای کی میکنه؟ بالای دیتا میکنه. و دیتا بسیار یک چیزی مهم میباشه. دی بی ام بالای دیتا کار میکنه، دیگه چیزا نمیشناسه. وقتی که ما شما امرای دی بی ام گپ میزنیم، توسط کوئری گپ میزنیم و کوئری که کار میکنه بالای دیتا کار میکنه. دی بی ام که کار میکنه بالای دیتا کار میکنه. یعنی لنگویجش چی شد؟ صدا کردن یا گپ زدن امرای دی بی ام توسط کوئری میشه و دی بی ام که کدام کار انجام میده یا کدام وظیفهش است، او را به دیتا سر کار داره. پس دیتا هم جزء دی بی ام می باشه. چه قسم؟ اینجا ما شما متا دیتا را خوانده بودیم. دیتا about data. Data about data is called metadata. اونمو metadata ضرورت چی است؟ ضرورت دی بی ام است. آله بالای دیتا که کار میکنه از روی metadata کار میکنه. این برای ما شما یا گفته میتونید که به خاطر دی بی ام اپریشنال دیتا است. اپریشنال دیتا ما هدفم اینمی است که از
از روی از اینمی دیتا او بالای دیتا اکچوال دیتا کار میکنه. و اردوش که یک جای بسازی باز هم دیتا و میتا دیتا اردوش یک دیتا میشه و دیتا جزء دی بی مس می باشه. به دی بی مس بگوی دیتا رو برام بده، خب میگه کدام دیتا؟ میگه که فلانه یوزر استورش کرده باشه. او فلانه یوزر که او باید بفهمه که فلانه یوزر کدام دیتا را استور کرده، او را باید میتا دیتا را ببینه که احمد کدام دیتا را استور کرده. اونجا تاریخچه‌اش هست، اونجا معلوماتش هست، اون معلوماتش به نام میتا دیتا یاد میشه. او را چک کرد، از روی از اون میتا دیتا اکچوال دیتا را که تو خواستی یا دیتا اصلی را که تو خواستی او را به دسترس شما قرار میده. پس اردوش جزء چی شد؟ جزء دی بی مس شد. Procedures. Procedure چی است؟ Procedures. These are the instructions and rules that assist on how to use the DBMS. It means database management system. In designing and running database, use it using documented procedures to guide the user that operate and manage it. Procedures چی است؟ قوانین است، هدایت است. به خاطر چی؟ به خاطر دی بی مس که چگونه ما شما دیزاین کرده میتونیم دیتابیس و یوز کرده میتونیم دیتابیس. کدام چیزا، کدام معلوماتی را، کدام انفارمیشن را، کدام پروسیجر را که ما شما ساخته باشیم. به خاطر چی؟ به خاطر دیتابیس خود که چگونه باید اپریتر یا کارکننده یا یوزر دیتابیس ما را استفاده کنه و از او دیتای خود بگیره و دیتای خود استور کنه. مثلا احمد است معلومات لپتاپ استور میکنه، محمود است معلومات دسکتاپ استور میکنه. آره احمد نمیتونه که معلومات محمود استور کنه و محمود نمیتونه معلومات احمد استور کنه. چه قسم؟ مثلا احمد است معلومات لپتاپ استور میکنه. وقتی که احمد کدام کار انجام میده ما میگیم محمود اجازه نداره که به دیتای ازی دسترسی داشته باشه. پس یک قانون شده و اینمی قوانینه که ما میسازیم ای در دی بی مس کانفیگر میشه و ای بالای دی بی مس تطبیق میشه و دی بی مس او را بالای اپریتر یا یوزر یا کارکننده و یا کسی که یوزر ازی است از دیتابیس بالای از تطبیقش میکنه. وقتی که باز احمد بیه برای دیتای محمود نمیده، چون قانون ما برش ساختیم. اینمی قانون جزء چی است؟ جزء دی بی مس است. اینمی پروسیجر است و تمام شما که میگین کانفیگر کردم دیتابیس یا دیزاین کردم دیتابیس یا مثلا میگیم که ما شما تمام کانفیگریشن دیتابیس و دی بی مس کردیم. اینمی قوانین ساختن است، در اصل قوانین و اصول ساختن است، هدایت دادن از به دی بی مس که اینی کار باید انجام بده، اینی کار باید انجام نده. اینمی در دی بی مس استور می باشه و اینمی بخش دی بی مس می باشه. ما شما کامپوننتش میخوانیم نه؟ پس این پروسیجرز و قوانین که است جزء چی می باشه؟ جزء دی بی مس می باشه و ای در دی بی مس می باشه. Database access language چی است؟ This is used to access data from database, to enter new data, update existing data or retrieve required data from database. بس خلاص تعریفش نمیشه است. Database access language چی است؟ به خاطر اکسس کردن دیتا از دیتابیس، به خاطر انتر کردن یا داخل کردن دیتای نو به دیتابیس، به خاطر اپدیت کردن دیتای موجوده در دیتابیس
و یا گرفتن دیتا از دیتابیس استفاده می شود. یعنی اگر دیگه هم شارتکت بساز ما میره، تمام کارهایی را که ما در دیتابیس انجام میدیم توسط دیتابیس اکسس لنگویج انجام میشه. The user write a set of appropriate command in the database access language. یوزر چی میکنه؟ اینمی زبان کمان یا هدایت نوشته میکنه و بعدا او را سبمیت میکنه، روان میکنه به DBMS. DBMS چی میکنه؟ DBMS بر شما او را پروسس میکنه، which then process the data, generate، بر شما دیتا را میسازه. وقتی که شما کماند برش دادین به DBMS او را پروسس میکنه، بعد از اون دیتا را بر شما میسازه یا جمع آوری میکنه و دیسپلی میکنه او را، اونمو ریزلت اونمو درخواست شما را، اونمو چی دیتا را که شما خواستین into a user readable form با یک قسم راپور که چی کنه؟ او را یوزر خوانده بتانه. پس میگیم که تمام هدایت ما شما که به دیتابیس داده میشه، به DBMS داده میشه یا روان میکنیم به شکل یک کد می باشه. کد به شکل یک کماند می باشه. اونمو کماند در چی نوشته میشه؟ اونمو در دیتابیس اکسس لنگویج یا در زبان دیتابیس نوشته میشه. نورمالی اگه بگم SQL یا structure query language نوشته میشه. پس تمام اینتراکشن ما شما یا داده گرفته که به دیتابیس داریم توسط دیتابیس اکسس لنگویج میشه. انسان به یک انسان دیگه اگر میخواه که گپ بزنه توسط یک زبان میشه و او زبان، او لنگویج ما شما را توانایی میده که اون نفر دیگه را بفهمانیم. این قسم اگر ما شما میخواهیم که دیتابیس را بفهمانیم باید به زبان خودش گپ بزنیم و اونمو جز DBMS می باشه و DBMS باید او زبان را بفهمه، نشه که در هر چیز برش نوشته کنی DBMS در او بفهمه. نه، با زبان خودش باید گپ بزنی و اونمو وکابلریش در DBMS وجود داره که جز DBMS می باشه. پس میگیم زبان دیتابیس جز DBMS می باشه. یکی از بخشای DBMS چی است؟ زبان از او هم هست، لنگویج از او هم هست. بالا زودتر میایم بالای query processor. query processor چی است؟ query processor این هم یک اپلیکیشن می باشه در DBMS. query processor this transform the user query into series of low level instruction. This read the online user query and translate into the efficient series of operation in a form of capable of being sent to runtime database manager for execution. query processor چی است؟ query processor query ما شما را میگیره، به هدایت کوچک او را تبدیل میکنه و او را قابل ازی میسازه تا runtime database manager، یک اپلیکیشن دیگه است که ما شما در سلایت دیگه خواندیم، با فرمت از او آمادهش میسازه تا او بتانه او را اکزیکیوت کنه و او را رن کنه. اونمو کماندی را که ما کدام هدایت داریم که مثلا بر ما دیتا را بده یا دیتا را به دسترس ما قرار بده. پس اونمو کماند میگیره، با کماندهای کوچک تبدیل میکنه و او دیتا را از جای مختلف برای ما شما جمع آوری میکنه. اما پیش از او کوری باید با هدایت کوچک تبدیل شد، چون ما شما یک کماند که دادیم در او کماند میشه کماندهای کوچک دیگه باشه و او را با کماندهای کوچک تبدیل میکنه و بعدا بر رن تایم دیتابیس منیجر به خاطر اکزیکیوت کردن، با خاطر رن کردن او را روان میکنه. یام شد کوری پروسسور که از نامش واضح است که کوری پروسسور چی است. کوری پروسسور یک اپلیکیشن است که کوری ما را پروسس میکنه، به هدایت کوچک او را تبدیل میکنه و او را برای ما شما چی میکنه؟ او را به ما شما روان میکنه به رن تایم دیتابیس منیجر.
خب درس امروز و لکچر امروز ما شما هست تا نمیجره. چیزی را که خواندیم ما یک دفعه باز هم بر شما میگیم که کدام چیزا را ما شما خواندیم. کامپوننت دیتابیس سیستم رو فهمیدیم که از کدام بخشا تشکیل میشه که دیتا بود، سافت‌ویر بود، هاردویر بود و اشخاص بودن. دیتابیس اپلیکیشن شناختیم که دیتابیس اپلیکیشن چی است و به خاطر چی استفاده میشه. دیتابیس اپلیکیشن اونمو سافت‌ویر و اونمو اپلیکیشن است که ما شما را کانکت میسازه همراه دیتابیس. باز درباره دیتابیس اپلیکیشن درباره اپلیکیشن دیگه چیزا رو هم خواندیم. درباره دیتابیس اپلیکیشن که توسط چی کار میکنه؟ توسط کویری کار میکنه. کویری برای ما دیتا را ریتریو دیتا را به دسترس ما قرار میده، دیتا را برای ما ادیت میکنه، دیتا را برای ما استور میکنه و هر کاری که ما در دیتابیس انجام میدیم توسط اینمی کویری انجام میدیم که کویری معنای اصلیش سوال کردن، تحقیق کردن و به خاطر رابطه یا کانکشن با همراه دیتابیس استفاده میشه. باز گفتیم که دیتابیس سیستم مجموعی از سه چیزه که کلاینت میشه، سرور میشه و دیتابیس میشه. مجموعی از سه چیزه چی میگه؟ دیتابیس سیستم میگه. و بعدا ما شما خواندیم که دیتابیس منیجمنت سیستم یا دی بی ام اس یا اما سافت‌ویری که دیتابیس کنترل میکنه چی هست؟ یک مجموعه پروگرام های است که به خاطر منیج کردن دیتا و منیج کردن یوزر دیتابیس استفاده میشه. دو وظایف داشته که دو وظایفش ما شما خواندیم. و بعد از او کامپوننت دی بی ام اس ما شما خواندیم که دی بی ام اس از کدام چیزا ساخته شده، از کدام بخشا ساخته شده و کدام چیزا همراه دی بی ام اس همکاری داره. پس سافت‌ویر بوده که ما شما خواندیم که خود دی بی ام اس یک سافت‌ویر است، اپریتینگ سیستم یک سافت‌ویر است و نتورک اپلیکیشن یک سافت‌ویر است و مو اپلیکیشنی که همراه دیتابیس کانکت است و به خاطر دیتابیس ساخته شده اونم اپلیکیشن سافت‌ویر است. باز آمدیم هاردویر چی بوده؟ یک الکترونیک دیوایس بوده که به خاطر که ما شما دیتابیس استفاده میکنیم و کدام دیوایس هست که استفاده میشه. مثلا کامپیوتر خودش به خاطر دیتابیس استفاده میشه، به خاطر دی بی ام اس استفاده میشه، اینپوت آوتپوت دیوایسز به خاطر از استفاده میشه. پس این همگیش جزء چی است؟ جزء دی بی ام اس می باشه. بازو دیتا را خواندیم که دیتا چی است؟ جزء مهم دیتابیس که دیتابیس به خاطر دیتا ساخته شده بوده و دیتا هم متا دیتا و هم اکچوال دیتا هر دویش جزء دی بی ام اس بوده. باز پروسیجر خواندیم که پروسیجر کدام چی است؟ این اینسترکشن یا هدایتی است که به خاطر دیتابیس داده میشه و یا به خاطر دیتابیس ساخته میشه که دیتابیس باید کدام کارها دی بی ام اس کدام کارها را انجام بده، کدام کارها را انجام نده. پس این هم پروسیجر و قوانین هم در کدام جای استور می باشه؟ در دی بی ام اس استور می باشه و به خاطر دی بی ام اس می باشه. پس جزء دی بی ام اس است. دیتابیس اکسس لنگویج بعد از ما شما خواندیم که دیتابیس اکسس لنگویج چی است؟ یک زبانی است که توسط از او ما شما امرای دی بی ام اس امرای دیتابیس گپ میزنیم. پس او وکابلریش که تمام اینفورمیشنش کدام جای استور است؟ در دی بی ام اس استور است. پس این لنگویج هم جزء دی بی ام اس شده. باز ما شما خواندیم کویری پروسسور. کویری پروسسور چی است؟ از نامش واضح است که کویری ما را پروسس میکنه، هدایت ما را میگیره به هدایت کوچک تبدیل میکنه و او را منظم میسازه و بعداً به چی روان میکنه؟ به رن تایم دیتابیس منیجر که یک اپلیکیشن دیگه است که ما شما در لکچر آینده خود خواندیم بوده. این بود لکچر امروز ما. به خاطر از این لکچر ما برای شما لینک هم میتونم، ریفرنسز که شما میتونید از روی ازی کدام معلومات را که ما شما خواندیم شما از روی ازی شما میتونید که ایره پیدا کنین و درباره ازی تحقیقات زیاد داشته باشین. پس این بود درس ما شما و I hope که از درس آینده ما در جایی که ختم شده از این نمیشه شروع خواهد شده و شما میتونین که کدام سوال بود کدام پرسان بود شما میتونین از ما سوال کنین. پس ما بر شما انشالله جواب خواهد دادم. پس درس امروز ما خیر بوده. خدا حافظ.